گذر از آن کی ندیده است و جز خبر ندهد. گذر از آن کی ندیده است و جز خبر ندهد. سخن دراز کند لذت نظر ندهد. ای دادای سخن دراز کند لذتی نظر ندهد. دادای فریاد دلای. شنیدم سخنی شاعر فقیه و حکیم. شنیدم سخنی شاعر فقیه و حکیم. اگر چه نخل بلند است برگ و بر ندهد. شنیدم سخنی شاعر و فقیه و حکیم. اگر چه نخل بلند است برگ و بر ندهد. اگر چه نخلی بلند است برگ و بر ندهد. تجلی کی برو پیر دایر میں نوزد. هزار شب دهد
یک سحر ندهد دادای. هم از خدا گله دارم که بر زبان نرسد. هم از خدا گله دارم که بر زبان نرسد. متاعی دل برد یوسف ببر ندهد. نه در حرم نه ببودخواه نه یابمان سوقی. نه در حرم نه ببودخواه نه یابمان سوقی. که شعله ببخشد شرر ندهد. ای دوستای ادا منم